بسم الله الرحمن الرحيم. یتیم یتیم سفارش آخر پدر حسن حسین، بچه یتیما یادتون نره حسن حسین، بچه یتیما یادتون باشه کوله بار من یه شب زمین. یتیم یتیم سفارش آخر پدر حسن حسین، بچه یتیما یادتون نره حسن حسین، بچه یتیما یادتون باشه یتیم سفارش آخر پدر حسن حسین، بچه یتیما یادتون نره حسن حسین، بچه یتیما یادتون باشه کوله بار من. یتیم یتیم سفارش آخر پدر حسن حسین، بچه یتیما یادتون نره حسن حسین، بچه یتیما یادتون باشه کوله بار من یه شب زمین.